چشم زخم حقیقت داره یا نه؟ خوب به این گوش کن، گوش کن، دقت کن. آقا یک کتابی است به نام جامع الاخبار. در اونجا دیدم نوشته چشم شتر قوی را در دیگ قرار میدهد و مرد را در قبر قرار میده. ساده نیست. اولا همه حرفاتون رو به همه نزنید. اولش اینجاست. اصلا پرچونگی خیلی ضرر میزنه. ما روایت داریم که کتمان حوائج کمک میکنه برای برآورده شدن اونها. چرا؟ چون وقتی میگید میتونه چشمایی متوجه بشن که ندارن بشسته، یا اینکه یه عده بدخواه باشن. حرف نزنیم اصلا. چقدر خوبه که حرفامون نزنیم، اصلا رو نگیم اصلا. چشم آقا جون حق است، یعنی مندراره نیست، عوامانه ای نیست. پس چشم نظر حقیقت داره و راه نجات هم فقط حرز امام جواد علیه السلام و عین علی علیه السلامه. دوست داری در بهترین زمان، در بهترین حالت برات نوشته بشه، با این شماره تماس بگیر، اینو بفرست برای رفقای خوشگل و چشم خورت، برای آموزش این دست مطالب منو فالو کن.